بسم الله الرحمن الرحیم. جمعیتی درست شده برای بیماران کلیوی. اونهای کلیه هاشون از کار افتاده، گرفتار دیالیزن. برادرها، خواهرها، دیالیز یه بلاست. هفته 2 مرتبه 6 ساعت باید بره زیر دستگاه دیالیز، جون میکنه. منتظر این است یک کلیه نفر بهش بده، پولم نداره. جمعیتی تشکیل شدن، کلیه میخرن از بعضی ها 5 میلیون 10 میلیون، کمتر بیشتر هدیه میکنن به این شخص بیمار. پیوند کلیه میده، از دیالیز نجات پیدا میکنه. 30 سالم با همین یک کلیه میتونه زندگی کنه. یعنی خداوند گاهی زاپاس در وجود انسان آفریده، با یک کلیه هم میشه زندگی کرد. 2 تا بهش میده که اگر یکیش وسط راه از کار افتاد، دومی اینو به مقصد برسونه. این سنت بسیار خوبی است که انجام شده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.